آقا ببین چی کار کردی؟ یعنی چی؟ بیا ببین خب. آقا خیلی خسارت دیده. خسارت دیده؟ آقا شما حتی حاضر نیستی به ماشین منو نگاه کنی، حالا میپرسی خسارت دیده؟ من که عذرخواهی کردم. آقا عذرخواهی کردم یعنی چی؟ مثل که شما اصلا متوجه نیستی من چی؟ آقا من شرمنده